سلام درود به شما عزیزان، هر کجای ایران و هر کجای جهان که هستید. و اما امروز در ریاض پایتخت عربستان سعودی کنفرانسی برگزار شد با صحبت‌های ولیعهد عربستان محمد بن سلمان که در اون رهبران کشورهای عرب به اضافه رهبران کشورهایی که اکثریت مسلمان دارند جمعیتشون شرکت داشتن یا نمایندگانی از این کشورها. همینجا بلافاصله من بگم که تعریف کشور رو با دین من یک اشتباه، یک غلط فاحش میدونم و بسیار توهین‌آمیز، چرا که هیچ کشوری به هر حال مردمانش هر دینی که داشته باشن فرق نمیکنه، اکثریت هم داشته باشن، به هر حال یک اقلیت‌های مذهبی وجود داره که این اقلیت هم من باز باش مشکل دارم، اقلیت اکثریت، ولی برای تعدادی بیشتری یک دین دارن، یه تعداد یه دین دیگه ای دارن و یا لامذهب هستن و حتی از همونایی هم که طبق سنت اکثریت هستن حساب میشن ممکنه خیلیشون لامذهب باشن. بنابراین کار غلط و عبث و بیهوده و توهین آمیزی است کشورها رو با عنوان کشور اسلامی مسیحی و اینها تعریف کردن. قبل از هر چیز بازم من دیدم که رسانه‌های جمهوری اسلامی ادعا کردن که این نشست به دعوت ایران، که منظور همون جمهوری اسلامی هست، منظور اینها برگزار شده. دست کم تصنیم و یکی دو جای دیگه وابسته به سپاه پاسداران و حکومت من دیدم اینو مطرح کردن که دیگه خودشون هم توجه لابد نکردن که اگه چنینه چرا مثلا فرض کنین حالا خامنه ای که نمیره از ایران پاشو به دلایلی که همه میدونیم بیرون نمیذاره، ولی پزشکیان، دکتر پزشکیان نرفته معاون خودشو فرسته. نه، این کنفرانس توسط همکاری مشترک سازمان کنفرانس اسلامی که مرکزش در عربستانه و اتحادیه عرب که مرکزش در قاهره است برگزار شده و این بار با عنوان کنفرانس اضطراری درباره فلسطین و لبنان هست. سال گذشته این موقع با عنوان درباره مسئله فلسطین بود برگزار شده. خب همه آمدن صحبتایی کردن، از رهبر مصر عبدالفتاح السیسی آمد تا ژنرال سیسی تا محمود عباس هم آمد، رئیس تشکیلات خودگردان فلسطینی و کسان دیگری از کشورهای با اکثریت مسلمان در آسیای میانه هم کسانی آمدن و حرفایی زدن و صحبتایی کردن و هم مثلا محکوم کردن اسرائیل و خواستار آتشبس فوری شدن و از همین صحبت ها در همین ردیف و که راه هم به جایی نخواهد بود. باز هم یک زنگ انشایی بود که دور از واقعیت های موجود عمل کرده و عمل میکنه و در چنبره همون به اصطلاح ملاحظات سیاسی و بدبستون‌های سیاسی زمینه عملی به وجود نمیاره. شما میگید آتش بس فوری، کی باید برقرار کنه؟ چه کسی؟ جامعه جهانی باید توجه کنن. جامعه جهانی کیه؟ بخشش خود شماهایی که اونجا نشستین توجه هم دارید میکنید، کاری از اون ساخته نیست. خب یه واقعیت هایی هستش که متاسفانه اینها واقعیت های موجود هست، واقعیت هایی هست که عمل میشه، داره عمل میکنه و راه حل درستی هم براش تا به حال پیدا نشده، از جمله همین جریان جنگ خونبار غزه و مسئله لبنان هست و یک سری از عوامل این واقعیت های مصیبت بار هم در همین کنفرانس شرکت دارن، در رأسشون خود جمهوری اسلامی. من الان به این موضوع نمیخوام بپردازم، عواملی که این ماجرا رو باعث شدن ادامه پیدا کنه. خب اسرائیل هم قطعا مؤثر هست، حالا به هر دلیلی واکنش در برابر تجاوز حماس هست، به قلمرو اسرائیل کشتار هست، گروگان گرفتن هست، اسیر بردن، تجاوز هست، همه اینا هم بوده. منطور به نکاتی که من میخوام اشاره بکنم خیلی سریع سعی میکنم بگذرم ازش. یکی صحبت‌های این محمد رضا عارف هست که رفته در اونجا صحبت کرده در این کنفرانس. پسر ایشون بود که گفت ژن خوب، من دارای ژن خوب هستم. لابد خب پدرشون ژنای خوب بیشتری داره.
که پسرش هم به ارث برده. این رو به دانشمندان دانش علم ژنتیک به ما خواهند گفت، نه علمای قوم. البته عالم داریم تا عالم. ایشون آمده در اونجا باز یه حرفی زده، حرفستان، یه راه حلی رو برای پایان دادن به اصطلاح مسئله فلسطین ارائه داده. قبلا منوچهر متکی زمانی که وزیر خارجه بود، وزیر خارجه جمهوری اسلامی، در صحبتاش در سازمان ملل آمده بود، برام شنیدم اونو، و خود خامنه ای هم، که بیاید اینو به همه پرسی بذاریم. این ژن خوب اونجا گفته، البته ژن خوب و موسیک، چون حرفای موسیکی است. بیاید در اونجا به همه پرسی بذاریم، و یعنی تمام به اصطلاح اهالی ساکن در جغرافیای اسرائیل و جغرافیای مناطق فلسطینی، هم از مسلمان، یهودی و مسیحی، اینا بیان رأی بدن راجع به موجودیت فلسطین یا اسرائیل. یه تبصره کوچیکی هم داره این پیشنهادی که دادن و اینو گفتن که اسرائیلیا، بله، کسانی که در کشور اسرائیل زندگی میکنن، قلمرو اسرائیل موجود هست، اسرائیلی هستن، اینا میتونن در همه پرسی شرکت کنن. اما فلسطینی ها در همه این مناطق، به اضافه فلسطینی تبارهایی که در اسرائیل هستن، بالای 1.5 میلیون هستن، به اضافه همه فلسطینی هایی که در کشورهای دیگه شهروند اون کشورها هستن ولی ناچار به ترک سرزمین خودشون شدن، اولادشون، کسانشون، اونا حق دارن میان در این رفراندوم شرکت کنن. یعنی عملا جمعیت خیلی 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 بیشتر است. ولی یهودیان نه، یهودی فرانسوی است. خب یه همچین طرحی رو که قطعا اکثرا هم چه میگن، فلسطینی ها بیشتر خواهند. حالا اینو پیشنهاد میده کی قراره بپذیره؟ یعنی این چه پیشنهادی سخه؟ و انتظار داشتن که اون حضراتی که نشستن، از جنرال سیسی گرفته تا خود محمد بن سلمان و بقیه که نشستن در اون جلسه، مثلا بگن عجب پیشنهادی، متعالی به عقل اون نرسیده بود. عجب پیشنهادی. این پیشنهاد ژن خوب مضحک است. و بعدش هم با سلام و صلوات که درود بر شهدای مقاومت، درباره لبنان و اینها هم صحبت، هم اون انشعار لبنان و غزه صحبت کردن و اینها، و بعد درود بر شهدای مقاومت که همون حزب الله و حماس و حوثی های یمن باشه و همه اینها، جهاد اسلامی و بقیه. خیلی از کشورهایی که اونجا نشستن زخم خورده همین جهاد مقاومت هستن، از جمله خود عربستان، گرفتاری هایی که با یمن و حوثی ها و اینها داشته، لبنانی ها، خود فلسطینی ها. کدوم شهدای مقاومت؟ این مقاومت کوفتی چه بود جز مصیبت برای مردم فلسطین؟ کودکان بسیار کشته شدن، چندین هزار کودک فلسطینی. کجا شهدای مقاومت؟ مردم، زنانی که متنفر بودن از حماس و هستن، کشته شدن اینها. کیه که در این نشست ندونه عامل دوباره تنور کشت و کشتار در منطقه رو شما هیزمش رو روشن کردید؟ و درست به همین دلایل هست که در صحبت ها، در حتی محمد مصطفی نخست وزیر آقای عباس، محمود عباس، ایشون هم در سخنرانیش از همه عربستان، مصر، از بقیه اردن تشکر کرد، کوچکترین اشاره به جمهوری اسلامی نکرد. و به همین دلیل هست خبرهایی که من داشتم و دارم، محمود عباس و بقیه اعضای تیمش حاضر نشدن به درخواست جمهوری اسلامی ژن خوب مضحک به حساب پاسخ بدن که تقاضای ملاقات نشستن در حاشیه کنفرانس رو دادن. چون همه این امر روشنی است. شهدای مقاومت، من وقتی که میگم، اشاره میکنم که میگم اینها کودن هستن، قصد توهین ندارم، ادبیات من نبوده و نیست. این کلمات مفاهیمشون مفاهیم توصیفی است، توصیف میکنن. بنده در علم شیمی
تا یه اندازه میتونم، ولی اگه بخوام برم سطوح شیمی عالی اینا کودن هستم و اینها کودن. یعنی 45-6 ساله هنوز یاد نگرفتن در یک کنفرانس منطقه‌ای چه بگن چه نگن. و من هیچ توقعی ندارم 50 سال دیگه هم باشن یاد نخواهند گرفت. 50 سال دیگه هم باشن یاد نخواهند گرفت. من یادمه در یک کنفرانسی در شرم الشیخ که کنفرانس عراق و همسایگانش بود، کمال خرازی وزیر خارجه بود و تیم اطرافش هم. اون موقع من از رادیو فردا رفته بودم در اونجا برای گزارش هایی که بفرستیم برای همکارانم در پراگ. نگذاشتن که من پرسشی مطرح بکنم با خرازی. نماینده های خبرگزاری های دیگه بودن، رویترز و بقیه بود. حالا ما کار خودمون به یه نحو دیگه ای کردیم، انجام دادیم، بماند. ولی عصبانی من شدم. 4 تا حرفی به کسی هم بود بعدا شد سفیرشون در کویت که آمد به من گفت آقای فلانی به هر حال ما با هم اختلاف داریم ولی همه ایرانی هستن. گفتم ابدا اینطور نیست، شما ایرانی نیستید، شما شهروند عراق هستید. شما شهروند عراق هستید و هنوزم آدم کودنی هستید، بلد نیستید یک کنفرانس مطبوعاتی برگزار کنید. که همینم شد. یعنی که تمام خبرگزاری اونجا بودن متوجه شدم. من بهشون گفتم اینا نمیذارن رسانه. نماینده صدای آمریکا هم اون زمان آمده بود، خانم بیگلری، نازی بیگلری، اجازه نمیدن رسانه‌های فارسی صحبت با تمام خبرگزاری ها. گفتیم با خرازی صحبتی بکنیم. فرستاده خودشون که با خرازی اومده بود یکی از این مال رسانه ها بود، ما رو کشید کنار گفت فلانی اینا 50 سال دیگه هم بمونن یاد نمیگیرن یه کنفرانس مطبوعاتی برگزار کنن. بچه جوانی بود، نازنینی بود، اسم نمیبرم کدوم رسانه گرفتاری نشه براش. من وقتی که میگم اینا کودن هستن اصلا توهین یا توقعی ندارم از اینا، ابدا یاد نخواهند گرفت به گفته اون نازنین. اینو دارم میگم که ایرانی که قبل از این انقلاب کوفتی در تمام کنفرانس های منطقه حضوری محترم و مؤثر داشت و در کنفرانس های بین المللی هم اگر دعوتی میشد علت داشت به خاطر نقش مهم ایران که در منطقه و عرصه اقتصادی بین المللی داشت. به خاطر نه الان به روزی افتاده که به نمایندگان ایران در اونجا جوک میسازن، میخندن. در بعضی رسانه های عرب این فلفور من دیدم، رسانه های تصویری، مهمانانی به طنز میگفتن. من نمیخوام ثابت کنم اینا کودنن که همه میدونیم، دارم میگم فاجعه از عمق فاجعه و گستردگیشو دارم نشون میدم و اشاره میکنم که چنین کودنهایی 45 ساله بر کشور من و شما عزیزان دارن حکومت میکنن و این فاجعه است. که طرف بیاد در کنفرانسی که بسیارشون زخم خورده همین بازوی کوفتی مقاومت هست و محور مقاومت هست و بسیارشون در جنگ‌های با اسرائیل شرکت داشتن، برای اونا توضیح بده و به چنین موسیقی طرحی رو ارائه بده به عنوان پیشنهاد راه حل مسئله فلسطینی ها و خداوند به داد این فلسطینی های وقت برگشته برسه که چنین حامیانی دارن و چنین پیشنهادی رو کی باید آخید به این فکر نمی کی باید اجرا کنه؟ اسرائیل؟ جامعه بین الملل یا این جامعه جهانی که اشاره کیه؟ سازمان ملل؟ این ژن خوب مضحک و این کلمه ظلم دیده خوب
چون اینها از هر کلمه ای تعریف عکس و مفهوم عکسی برای خودشون دارن. خوب از نظر اینها همین کارهایی است که دارن میکنن. کشتار هست، زمینی سازی کشتار فلسطینی ها هست، عملیات تروریستی هست، چه در اسرائیل انجام دادن چه در همین کشورهای عرب هست. مصیبت هایی است که بر ایرانی ها نازل کردن، دزدی هایی که به انجام دادن پسر همین عارف و بقیه عارف های حکومت و عرفای حکومت مجموعا. خوب از نظر اینها اینه، ژن خوب وقتی میگن. و این عارف مثل عارفای دیگه، مثل سرسلسله و سلسله جنبانشون علی خامنه ای، چون این ژنهایی دارن، ژنهایی خونبار نه خوب، ژنهای خونبار که کشتارهایی رو زمینی شدن در ایران و کشورهای منطقه. کمتر کشوری هست در منطقه که زخمی نخورده باشه از این ژنهای خونبار، با حمایت هایی که از گروه های تروریستی کردن، چه در دهه اول بعد از انقلاب و چه در دهه های بعد و پیش از اون مردم ایران. اما چنین نخواهد ماند، بی تردید. ایران جایگاه محترم خودش رو بدون تردید خواهد یافت و این نه امید بخشی است و نه موضوع دیگه، چون درک شده. در همین کنفرانسی که نشستن، چه نمایندگان آسیای میانه، چه جنوب خلیج فارس و شمال آفریقا و جای دیگه جهان و حتی دورتر از منطقه در اروپا و آمریکا، به این واقعیت رسیدند که یک ایران محترم و معقول به سود همگان هست و ما تنها چیزی رو و ایرانی ها تنها چیزی رو که از آن شیک مجموعه کشورهای گوناگون هست یا جامعه جهانی میگن داشتیم، همین بود که به چنین درکی برسن با قیمت بسیار گزاف برای ملت ایران و برای ملت‌های دیگه و حتی ملت آمریکا، با عملیات تروریستی 11 سپتامبر و عملیات دیگه‌ای که جمهوری اسلامی عملاً انجام داد و الهام بخش اون عملیات بود در 11 سپتامبر، اما در عراق و جای دیگه نیست. امیدواریم دور از این کنفرانس ها مردم لبنان و فلسطینی ها نیز به زندگی سرشار از سازندگی و شادمانی خودشون دست پیدا کنند و این ممکن نیست با وجود جمهوری اسلامی. روزگارتون خوش که روزگار خوش خواهد آمد، بی تردید.